فکرشو بکنین امتحانای آخر سال بچه‌ها شروع شده و همه منتظر تعطیلات تابستونن که یه خبر وحشتناک کاری میکنه که ایرانی‌ها دیگه حتی جرئت نمیکنن حتی یه فلاسک چای وردارن برن پیکنیک و طبیعت. پرونده امروزمون به باغ وحشت یا باغ شیطان معروفه و ما توی این برنامه‌مون چند تا مصاحبه داریم که برای اولین بار توی ایران داره پخش میشه. کسی که این ویدیوها رو داشتن لطف کردن و بعد از 14 سال نگهداری توی آرشیوشون اجازه دادن که برای اولین بار ما از اونا استفاده کنیم و من همینجا از اعتمادشون به کانال کارگاه اسمی تشکر میکنم. نظرتون چیه که از دست ندین این فرصت رو؟ عزیزای خوب کارگاه اسمیتی سلام، حالا احوالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. نمیدونید چقدر لذت میبرم از خوندن کامنتاتون. شمایی که اولین بار دارین کانال رو میبینین لطفا لایک و سابسکرایب و زنگوله رو فراموش نکنین و ویدیوهای قبلی ما رو هم ببینین. امروز میخوام ببرمتون اصفهان. آماده این؟ این مکان گرد هم آمده ایم تا شاهد اجرای حکمی از احکام الهی در مورد 4 نفر از افراد بزهکاری باشیم که پرونده اونها مراحل قانونی رو طی کرده. چند تا دوست خانوادگی با هم قرار گذاشتن که مهمونی بگیرن که 3 خرداد سال 90 که روز زن و روز مادر بود. احتمالاً آقایون می‌خواستن واسه خانوما جشن بگیرن و هدیه بدن. یکیشون پیشنهاد میده برن خارج از شهر و واسه همین زنگ میزنه با آقای خورشیدی که یکی از آشناهاشونه و میگه آقا غلام ما دوره همی خانوادگی داریم، میشه تو باغ شما بگیریم؟ آقا غلام هم یه چرا نمیشه میگه و بساط مهمونی براشون جور میکنه. روز سه‌شنبه که مهمونا میرسن آقا غلام میبینه 14 تا جوون حدوداً بین 23 تا 29 سال پا شدن اومدن، 2 تا برادر با 2 تا خواهراشون، 2 تا زوج جوون همراه 2 تا زن و 6 تا مرد دیگه از دوستا و فامیلا. آقا غلام بهشون میگه شما خانوادگی هستین و خودی، اگه اجازه بدین من رفع زحمت میکنم که خلوت کنین. آقای خورشیدی قبل از رفتن به باغبون و نگهبان باغ کناری میگه چند تا خانواده امروز اینجا اومدن مهمونی دارن ولی غریبن، شما حواستون به اینا باشه. اونا میگن که خیالت راحت و دلت درست باشه، برو کاریت هم نباشه که ما هستیم. یکم که میگذره از سر صدای خنده و موسیقی باغبون و نگهبان جوون وسوسه میشن تا از هر سوراخ سنبه‌ای که میتونن سرک بکشن و باغو بپان. میبینن یه تعدادی مرد با چند تا زن که لباسای کوتاه و بازی دارن مست و شنگول دارن میگن و میخندن و میرقصن. این دوتا که از قضا خلافکارن بودن یه لحظه از چشچرونی غافل نمیشن. یکی دوباری هم زنگ میزنن به دوستای خلافشون و میگن که باغ کناری پارتیه، چند تا زن لخت و پتی و مست هم هستن، اونام اونور سوت و جیغ و کف، ما دوتام اینور تو کف. 8 تا مرد همراهشونه پاشیم بیان که دوره هم یه کارای صورت بدیم. بالاخره بعد از 10 ساعت چشچرونی و هیز و حولبازی و اینا بودن ساعت 12 شب 18 تا نره غول پا میشن میان باغ کناری. مهمونا داشتن اون و شام میخوردن که اینا از این ور دیوار سرک میکشن و دید مفصلی میزنن. دیگه چشا دید و دلا خواست، مخ و ملاش خوش شد، در عوض آب از لب و لوچه را افتاد. 6 تا از این 20 نفر خودشونو کشیدن کنار و گفتن اینا معلومه که زن و شوهر و خانوادن، ما نیستیم و میرن. 14 تا دیگه که 8 تاشون سابقه دار بودن تسلیم شیطون و اسیر هوس، صورت‌ها رو با پارچه پوشوندن و با چوب و چماق و قمه آماده شدن. اونایی که زورشو داشتن خودشون از دیوار کشیدن بالا و بقیه هم که فقط اهل پایین کشیدن بودن از در آبیاری باغ که همیشه باز بود خودشونو رسوندن. مهمونا وسط شام خوردن یهو دیدن یه عده با چوب و چاقو و قمه سر و رو پوشوندن و ریختن تو باغ و گفتن ما مأموریم و شما چه غلطی میکنین. بعد از یه ضرب و شتم حسابی ساعت و موبایل مردا رو گرفتن و دستاشون رو با کمربند بستن و آقایون رو که گیج الکل و هیچ مقاومتی نکرده بودن بردن تو اتاق ته باغ و در رو بروشون بستن و اومدن سراغ خانوما. اراذل و اوباش 2 گروه شدن. یه عده‌شون از یه در خانوم‌ها رو سوار سمند کردن و بردن. دسته دومم از در دیگه باغ بیرون رفتن و در نهایت همشون میرن به باغ یکی از دوستاشون که همون نزدیکیه. متهم ردیف اول این پرونده و سردسته همه یه جوون 24 ساله مجرد بود به اسم عباس که الان یه مصاحبه ازش می‌بینید. این مصاحبه تا حالا از هیچ رسانه‌ای حتی تلویزیون هم پخش نشده و شما اولین کسایی هستین که مصاحبه تصویری عباس رو می‌بینید. اون شب ما تو خونه بودیم با بچه‌ها نشسته بودیم مشروب می‌خوردیم. این پسر زنگ زد اومد اونجا.
جریانا تعریف فار فلانی اون جاندو یا تا به اونجا نترس و مجده و هوا بعدی زوری زنگ زدیم بعدی کردیم و ما ساعت باز ضرب کم بود و بیاید تا به نترس دو پارتیز اونجا و رفتیم اونجا در آخر باغ دوتا در داشت یکیش که آبیا مالی آبیاری همیشه واضی از اونجا رفتیم تو دیدیم این آدم میزنن میرقصند و گفتیم اینا هر زندان حتما بعد ما هنچی گفتیم اینا هنچی نندون رفتیم جلو دیدیم از هیچی نگفتن گفتیم اون چیکار داره اینجا کی گفت اسم بیاد اینجا مجرما 6 تا خانومو میبرن توی باغ دیگه و آزار جنسیشون میدن و به 4 تاشون تجاوز میکنن. توی این مدت یکی از خانوما تونسته بوده با موبایلش یواشکی به 110 زنگ بزنه. متجاوزا بعد از اذیت و آزار دوباره زنا رو سوار ماشین میکنن و توی خیابون بالای باغ ولشون میکنن. حالا دیگه ساعت 2:30 شب و وقتی پلیس میرسه مجرما فرار کردن و 6 تا زن با وضع نامناسب توی تاریکی رها شدن. روز بعد 4 تاشون دستگیر میشن به اضافه علی اصغر پدر عباس که 2 تا پسراش رو فراری داده. 10 نفر دیگه از خمینی شهر فرار کردن اما با صحبت‌های اون 4 نفر همشون کاملا شناسایی میشن و پلیس دنبالشونه. 26 خرداد ماه 3 تا از متهمین یعنی عباس، اصغر و رجب علی که با کمک یک راهنما قصد داشتن از کشور خارج بشن توی زاهدان دستگیر میشن و توی بازرسی ازشون 10 تا سیم کارت تلفن، مقداری چک بانکی و ماشین پژوشون ضبط و کشف میشه. روز دوم تیر یکی دیگه از متهما توی شهر مبارکه دستگیر میشه. یکی از اهالی که به رفتار صاحب یه گاوداری مشکوک شده به پلیس خبر میده و 20 تا مأمور نصف شب گاوداری رو محاصره میکنن. یکی از اون مجرما رو که 3 روز توی گاوداری پنهان شده بوده همراه مردی که بهش پناه داده بوده دستگیر میکنن و به خمینی شهر میفرستن. 3 روز بعد یه متهم فراری دیگه به اسم جواد مشهور به علی منچی تو اهواز دستگیر میشه در حالی که پلیس دنبال بقیه است. دادگاه محاکمه این 9 نفر 18 و 19 مرداد برگزار و رأیشون صادر میشه. متهمان و وکلاشون 20 روز فرصت اعتراض داشتن. پرونده به دیوان عالی کشور میره و 3 تا قاضی خارج از نوبت رسیدگیش میکنن و در تاریخ 10 مهر ماه حکم دادگاه اصفهان تایید میشه. متهم ردیف اول عباس مجرد 25 ساله با سابقه کیفری 2 فقر آدمربایی در سال 83 و رابطه نامشروع در سال 87. متهم ردیف دوم رجب علی مجرد 23 ساله با سوء سابقه قدرت نمایی با قمه، شرب خمر و رابطه نامشروع. متهم سوم اصغر 20 ساله مجرد با سوء سابقه قدرت نمایی با چاقو، شرب خمر و رابطه نامشروع. متهم ردیف چهارم منصور مجرد 25 ساله با سوء سابقه آدمربایی در سال 84. این 4 تا به اعدام محکوم میشن. جواد و روح الله که متهم‌های ردیف 5 و 6 بودن به 28 سال زندان و 74 ضربه شلاق محکوم میشن. غلام حسین متهم ردیف 7 از تجاوز تبرئه میشه و حکمش 8 سال زندان و 74 ضربه شلاقه. مجید و حسن متهمای هستن که کاملا تبرئه میشن چون قربانی اونا رو شناسایی نمیکنن. یه تراپی بریم و برگردیم، چیزای جالبی مونده. یک عده افرادی رو به صورت قربانی انتخاب میکنن و کاملا برنامه‌ریزی شده حمله میکنن با ایجاد رعب و وحشت. اینها لذت میبرن از اون فضای رعب و وحشت. کسانی که فردی رو مورد تجاوز قرار میدن اصلا بحث لذت جنسی نیست. اینها افرادی هستند که از آزار جسمانی و روانی اون فرد لذت میبرن و این اختلالی به نام سادیسم. باغی که این اتفاق توش افتاده به باغ وحشت یا باغ شیطان معروف شده. یه باغ 1400 متری توی محله اراضی نزدیکی خیابون 45 متری، همون خیابونی که زنها رو اون شب اونجا پیاده رها کرده بودن. این باغ مستطیل شکل و وسط یک کوچه کاگلیه که سر کوچه یه امامزاده است و دور تا دورش رو باغ و درخت‌ها پوشوندن. سال 90 که این اتفاق افتاد، آقای حسن علیرضایی هودن 15 سال صاحب این باغ بود قبل از این فاجعه و 3-4 سالی بود که باغش رو اجاره میداد و همون اول سال 90 باغش رو به یکی از هم محلیاش 1 میلیون خورده ای اجاره داده بود و همون آقای غلام خورشیدی که قبلا گفتیم. آقا غلام هفته 1-2 بار چند ساعتی با زن و بچه‌اش می اومدن باغ. حسن آقا میگه خوشش نمی اومده که باغش پاتوق بشه و حتی چند وقت بعد از این اتفاق 2 نفر اومدن که باغ رو دوباره اجاره کنن که به نظرش آدمای خوبی نبودن و قبول نکرده. حسن آقا معتقده باعث بانی این اتفاق باغ بغلی بوده که شده بوده پاتوق خلاف و بی‌ناموسی. میگه وقتی فهمیده یکی از اون مردایی که توی باغش اومده قبلا توی سوابقش به دختر 13 ساله هم تجاوز کرده خیلی ناراحت شده. حسن آقا میگه بعد از اون اتفاق حتی خودش هم میترسه زن و بچه‌شو ببره باغ یا طبیعت. اونم مثل خیلی از اهالی خمینی شهر توی مراسم اعدام شرکت کرده ولی میگه موقع دار ناخودآگاه نتونسته صحنه رو نگاه کنه و با چشمای سرخ برگشته و به این فکر کرده که کاش هیچ وقت
این اتفاق نمیافتاد و باغش رو به خاطر یه لقمه نون اجاره نمیداد. آقای علیرضایی که یکم جلوتر از باغش جایی داره که گاواش رو نگه میداره، صبح روز حادثه برای سر زدن به گاواش رفته بوده که میبینه در باغ قفل نیست و فقط با طناب بسته شده. میره داخل و میبینه همه چیز به هم ریخته و روی تختی که وسط باغ گذاشته قند و چای و کیف و نوشابه و همه چیز پخش و پلا شده، حتی تا روی زمین. فکر کرده شاید دزد اومده یا شاید مهمونا وسایلشون رو جمع نکردن. میره خونش که غلام خورشیدی زنگ میزنه به پسرش و میگه پاشین بیاین که دیشب رفتن تو باغ و به زنا تجاوز کردن و آبرومون رو بردن. حسن آقا برمیگرده به باغ و میبینه 2 مأمور توی باغن. وقتی میفهمن ایشون صاحب باغه میبرنش اداره آگاهی و چند تا سوال ازش میپرسن. 10 دقیقه بعد که میفهمن باغشو اجاره داده و کاری نیست، میگن که میتونه بره خونه. از این زن یه اونه کشیدن ما گفتیم اینه همشون ارزابند. میگم ما کار خوبی نکردی. پیشیمون فقط دوستانم داشتم میدونی چطور شد. فکری حالا روز داشت، فکری که حالا میکنم روز داشت پام قطع میشد و برنمیرم. یه اونا برن دوست پی کارش منم پی ویلوی بهترین رفیق پدر و مادر زوبرادی. آرزو داشتم برمیگشتم پیش پدر و مادر. میرفتم زمین سلام میرفتم پیشش دیگه مثلا باقی برادرم. پشیمونم این کار شده است. من کاشکی میشد برمیگشتم به خونه وار. خیلی پشیمونم این کار شده است. جوونی بابا پیشی باید بگم اشتیم رین کن. جوونیمون رو ببین. مثل خیلی از اتفاقای دیگه یا کلا مثل همه اتفاقا این بارم روایت‌ها متفاوت بود و اظهار نظرها رنگارنگ. تعداد زیادی از مردم عصبانی و خشمگین بودن، احساس امنیت نمی‌کردن. اول جلوی دادسرا جمع شدن و شعار دادن. هفته بعد جلوی فرمانداری خمینی شهر جمع شدن و شعار دادن. اونا می‌خواستن پلیس سریعتر عمل کنه و متهمین رو زودتر دستگیر کنه و با مجازات آرامش و امنیت رو به شهر برگردونه. این وسط بعضیا معتقد بودن اگه اون خانوما پوشش مناسبی داشتن این اتفاق نمیافتاد. آقای رادان جانشین فرمانده نیروی انتظامی گفت اینکه بعضیا میخوان بگن اون خانواده باعث ارتکاب جرم متجاوزا شده قابل قبول نیست. در عوض امام جمعه خمینی شهر آقای موسی سالمی گفته بود کسایی که بهشون تجاوز شده علیه السلام نبودن. شادی سعد حقوقدان و فعال حقوق بشر به BBC فارسی گفته بود به نظرش این حرفا پیام خیلی خطرناکی برای جامعه داره، به این معنی که مقامات مسئول به شکل روشنی دارن میگن که اگه پوشش زنی طبق تعریف ما نباشه، حتی اگر توی 4 دیواری خودش هم باشه، تجاوز بهش جایزه. دادستان خمینی شهر گفت اینا توجیه تجاوز نیست و مردم باید پشت دیوار خونه‌شون امنیت داشته باشن. یکی از حواشی حادثه این بود که گفتن یکی از این زن‌ها باردار بوده، ولی بعداً معلوم شده که از خانم‌ها برای فرار از چنگ متجاوزین گفته بوده که بارداره که بهش دست نزنن، که معلوم نیست دست زدن یا رحم کردن. عده‌ایشون افرادی بودن که سابقه دار بودن، اینها فرار کردن از صحنه. خب مامورین انتظامی وارد عمل شدن و تونستن در مدت کوتاهی تعدادی از اینها را در استان‌های مرزی دستگیر کنن و مراجع قضایی معرفی کنن. بالاخره روز 20 مهر ماه سال 90 حکم اعدام 4 نفر از متجاوزین پرونده اجرا شد. شب قبل از اعدام مامورین محوطه‌ای رو توی پارک بهشت خمینی شهر با حصاربندی برای اجرای حکم مشخص کردن. 4 طناب سفید از داربست آهنی آویزون کردن. حدوداً از 4:30 صبح مردم گروه خودشون رو به پارک میرسوندن و حدوداً 10,000 نفر توی این مراسم شرکت کردن. ساعت 6 صبح 4 تبهکار روی چهارپایه رفتن و طناب دار رو دور گردنشون انداختن. گویا عباس متهم ردیف اول قبل از اجرای حکم سکته کرده و مرده. ساعت 6:07 چهارپایه‌ها کشیده شد و پرونده زندگی 4 عامل اصلی جنایت باغ شیطان برای همیشه بسته شد و 21 دقیقه بعد با دستور قاضی و تایید مرگ 4 محکوم از طرف پزشک قانونی که توی محل حاضر بود جسدا رو پایین کشیدن و با آمبولانس از بوستان بهشت بیرون بردن. این پروندم تموم شد. کارگاه اسمیتی‌های نازنین، ممنونم که منو همراهی کردین. مثل همیشه نظراتتون رو در مورد این پرونده کامنت کنین و لایک و سابسکرایب و زنگوله رو فراموش نکنید. تا برنامه دیگه و یه پرونده جنجالی دیگه همتون در پناه خدا باشین. خدا نگهدار.